برگشت بهم گفت اگه داد بزنی خودتو بچه‌تو میکشم. این داستان واقعی منه. سیستم قضایی هم به جای حمایت منو مقصر دونست. روزی که شوهرم تصادف کرد غم دنیا روی سرم ریخت. زمانی که به بیمارستان رسیدم 10 دقیقه‌ای بود که شوهرم مرده بود. وقتی دکتر جوان بیمارستان تو چشم من نگاه کرد و گفتی که کاری از دستش بر نمیاد، زانوام شروع به لرزیدن کردن. روی زمین نشستم و گریه کردم. شوهرم همه کس من بود. مادرم هنگام زایمان من از دنیا رفته بود. پدرم منو از 9 سالگی به پانسیونی توی انگلیس فرستاده بود تا درس بخونم. 18 سالگی با پیتر آشنا شده بودم و 20 سالگی باهاش ازدواج کردم. با نبودن پیتر دیگه به جز پسر 4 سالم آرمان و پدری پیر تو ایران هیچ کسی رو توی دنیا نداشتم. احساس می‌کردم خلأی بزرگ تو سینم هست. تو این دنیای بزرگ دیگه هیچ کسی رو ندارم. هیچ کسی به فکر من و آرمان کوچولو نیست. هیچ کسی نیست که به فکر من باشه. به شدت افسرده شده بودم. به فکر خودکشی بودم. پدرم به لندن اومد و وقتی حال منو دید گفت بیا ایران زندگی کن. اینجا لااقل من هستم. لااقل اینجوری نیست که مثل لندن کسی به فکرت نباشه. لااقل مردم اینجا کمی به فکر هم هستن. از 9 سالگی تنها یک بار اونم برای 1 هفته به ایران رفته بودم. همیشه پدرم بود که برای دیدن من به لندن می اومد. همیشه تصور من از ایران لحظات خوش کودکی بود. لحظات خوشی که سرشار از محبت بود. محبتی که هیچگاه از 9 سالگی به بعد تا زمان ازدواج از کسی دریافت نکردم. از کارم استعفا دادم، خونم رو اجاره دادم، پس‌اندازم رو برای پدرم حواله کردم و اونم قبل از اینکه من به ایران برم با پولش یه خونه برام رهن کرد. تنها کسی که به استقبال من توی فرودگاه اومده بود پدر پیرم بود. شب اول رو تو خونه پدرم موندم. نامادریم آرمان رو بغل گرفت و گفت اینم یکی دیگه از نواهامه. فرداش تصمیم گرفتم سریعا برای خونه‌ای که پدرم رهن کرده بود وسایل بخرم و زندگی خودم رو شروع کنم. یه صبح تا ظهر همه وسایل خونه رو از جمهوری خریدیم. مبل و یخچال و تلویزیون و مایکروویو و الی آخر. همه رو به این شرط خریدم که تا عصر در خونم تحویل بدن و نصب کنن. ساعت 2 یه وانت بزرگ و 2 کارگر از مغازه لوازم خونگی اومدن و تلویزیون و یخچال و بقیه وسایل برقی رو آوردن. ساعت 5 یه وانت بزرگ دیگه مبل رو برای تحویل آوردن. وقتی در زدن داشتم چمدون لباسامو تو کمد میچیدم. در رو باز کردم و اونا شروع به آوردن مبل کردن. بار دومی که رفتن تا از وانت مبلا رو بیارن یکی از کارگرها وایساد و گفت آب برای خوردن دارید؟ گفتم هنوز یخچال رو به برق نزدم اما آب شیر هست. گفت همونم خوبه. لیوانی از آب شیر خورد و گفت مبارکه خونه جدید و همه وسایلا رو نو کردید. اگر وسایل قدیمی رو بخواید بفروشید ما میخریم. گفتم من تازه از خارج اومدم وسیله قبلی ندارم. سری تکون داد و رفت تا بقیه مبلا رو بیاره. شب ساعت 11 بود که از شدت خستگی رفتم که بخوابم. تخت پسرم رو نیورده بودن و آرمان پیش خودم خوابید. نمیدونم چه ساعتی بود. از شدت خستگی مست خواب بودم که حس کردم کسی داره به شکمم دست میکشه. فکر کردم آرمانه. بدون اینکه چشمامو باز کنم آرمانو محکم تو بغلم گرفتم. اما مالش روی کمر و شکمم ادامه پیدا کرد و حس کردم کسی موهامو کشید. وحشت زده چشمامو باز کردم. مردی روی تخت نشسته بود که روی سرش یه جوراب زنونه کشیده بود. بی اختیار جیغ زدم. هنوز لحظه ای از جیغ من نگذشته بود که مشتی به سرم کوبوند و دهنم رو محکم با دست گرفت. آرمان از خواب پریده بود و مادرش رو دید که دست مردی قوی هیکل روی دهانش هست. پسرک میخواست داد بزنه اما نمیتونست. دهانش باز بود اما صدایی از اون خارج نمیشد. یه لحظه حس کردم تخت خیس شد. پسرک بیچارم از ترس خودش رو خیس کرده بود. مرد با صدای کلفت گفت کاری باهات ندارم، فقط میخوام اگه داد بزنی خودت و بچه‌تو میکشم. صدا رو همون کلمه اول شناختم. مردکی بود که امروز مابلو رو آورده بود. چسب عریضی همراش بود. اول دهن و دستای منو با چسب بست و بعد دهن و دست پسرم رو. آرمان منو به اتاق دیگری برد و با من کاری رو کرد که هیچ زنی نباید تجربهش کنه. در حالی که دهان و دست منو از پشت بسته بود، لخت رها کرد و رفت. به بدبختی در خونه رو با پا باز کردم. در آپارتمان بغلی رو با لگد کوبیدم. چند دقیقه طول کشید تا زن همسایه در رو باز کرد. من به داخل خونه خزیدم و فقط سرم رو از در بیرون گذاشتم.
مرد همسایه که صورت گریان منو دید، زنش رو صدا کرد اومد دهن و دست منو باز کرد. در حالی که جیغ میزدم لخت به اتاق بغلی به طرف پسرک دویدم. آرمان من میلرزید. نمیدونم چه به پسرم گذشته بود. تا چند ساعت نمیتونست حرف بزنه و فقط میلرزید. حتی گریه هم نمیکرد. همسایه‌ها جمع شدن. پلیس اومد. آقای فرهادی همسایم خودش تو اداره آگاهی سمت بالایی داشت. به او گفتم که مرد متجاوز رو از صداش میشناسم. کسی بود که امروز مبل برای خونم آورده بود. فردا اول وقت همسایم با ماشین خودش منو به جلوی فروشگاه لوازم خونگی برد. مرد که از وانت پیاده شد تا اونو دیدم از ترس شروع کردم به لرزیدن. آقای فرهادی پیاده شد و به سمت مرد رفت. دیدم که اسلحه کمریش رو روی شقیقه مرد گذاشت و بعد با کتک اونو به سمت ماشین خودش آورد. با کتک اونو داخل صندوق عقب ماشین چپوند. بعد جلوی یه تاکسی که رد میشد و گرفت منو سوار ماشین کرد و گفت شما برو خونه با بقیه‌اش کار نداشته باش. روز دادگاه مرد که گویا اسمش محمد بود جلوی در اتاق قاضی با من چشم تو چشم شد و گفت اگر همینجا رضایت ندی بچه‌تو میکشم. منم برم زندان برادرام بچه‌تو میکشن. سربازی که همراه اون بود با لگد به میان پاهاش زد. وقتی به اتاق قاضی رفتم سرباز به قاضی گفت که متهم تهدید کرده که بچه‌مو بکشه. قاضی هم که یه آخوند با عمامه سیاه بود نگاهی آکنده از خشونت به محمد کرد و گفت آدمت میکنم. وقتی قاضی از محمد پرسید چرا نیمه شب به خونه من رفته گفت آقای قاضی این خودش به من نقد داد. وقتی برای تحویل مبل رفتم بدون حجاب جلوی ما اومد. قاضی نگاه خشن به من کرد و پرسید راست میگه؟ گفتم بله آقای قاضی. سری تکون داد. بعد رو به سرباز کرد و گفت اینو از اتاق ببر بیرون. بعد روشو به منشیش کرد و گفت شما هم همینطور. با آقای قاضی تو اتاق تنها شدم که گفت تو چی فکر کردی؟ حالا چون اون بدون اجازه وارد خونت شده آیا تو مرتکب گناه نشدی؟ در واقع مقصر اصلی خود تو هستی که حجاب تو رعایت نکردی و این مرد بیچاره رو هم به گناه انداختی. میدونی به خاطر بی‌حجابیت که الان خودت هم بهش اعتراف کردی باید شلاق بخوری؟ تو هم مثل این مرد جرم مرتکب شدی و به اون مرد نقد دادی. یه لحظه وحشت کردم. شنیده بودم که شلاق چقدر وحشتناک و دردآوره. زبونم بند اومده بود. قاضی خنده‌ای کرد و گفت اما نترس میشه به توافقی برای حل این مسئله برسیم. دوستای عزیز اگر از این ویدیو خوشتون اومده واقعا خوشحال میشم که لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. حمایت شما نه تنها به من انگیزه میده تا ویدیوهای بهتری براتون بسازم بلکه به یوتیوب هم نشون میده که این محتوا ارزش دیدن داره و باعث میشه ویدیوهای من و افراد بیشتری پیشنهاد بشه. حمایت شما برام خیلی ارزشمنده.